مامان کاریه نمی‌دونی اصلا سفید درست یا داغ هم هستم با شکر هواقی با شکر نه من اصلا کلی نه داغوی با طبیعی جونه شما چقدر میدونید یه وقت ها برو برق برای دخترت کجایی تو عزیز دلم باشه قدر تو مامان هرچینا خوشمزه بودی مامان دوست یا من دست خنومه سنچه بسیم که یادم رفت اینو پاک نمی‌کنم مامانی سفره کورونه هندونه فاطمه. جونم میگه اینو کی برام گرفت مامان جون گرفت کی گفت مامان جون گرفت من بهش گفتم کجا خریدی؟ مامان جو خیلی کلا بیا بشه تا بدوی ماما کجا خریدی؟ مغازه ما میدونست خودمون هم بدونه تو یخچالمون داریم این خریدیشون چایی تا بخوره نه؟ چایی من بخوری زیادی نباید بخوریم ماما ضرر داره راست هم برم ببینم به نجه پخ بیارم خوریم تعدیدیه کشمش هم داره بذار من یکم بخورم این چه؟ کشمش توپه توپه؟ توپه؟ رنا میدونی امروز میخوایم بریم کجا؟ میخوایم بریم پارک امو ایدی هم میخواد بیاد یکم با دخترم آشنا بشه با هم دیگه بازی کنیم باشه؟ ماما نه امو ایدی رو دوست داریم؟ میزنی سمین پانیش زخم میشه من؟ مثل من یه پات زخم میشه من نیام تو میخوای بری باهاش؟ تو و عمو ایدی با هم میریم؟ محصول میخوری با لیانا میریم با لیانا میریم کجا؟ میریم پارک دیگه چی؟ با چیاب علاقه درد تو هم اگه تو با فکر سیام علی آقای اون فکر نیستن تو ببر ها؟ پیام دوست داری مامان؟ پیام دوست داری؟ مرغ هم داره مرغاش هم بخور مامان ببین اسم نه با صدا بزنی زشته و به همه بگی آمو گفت امو علی آقا گفت امو آره. فکرم گفت علی آقا گفتم زشت هیچ وقت یکی با صدا نزن گفت امو آفرین همینا علی اونا رو بکن آره. بله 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 قربون برم خدا رسول دختره میخوای بخوریش؟ خب بیا بگیرش ببر بدش به مامان جون بیا
خاله نسول درد جان خاله لیلا خاله اصول میخوای بایش کن؟ خاله نسول دوست داری؟ نه مامان ببین بگو خاله اصول بگو خاله اصول مامان جان یه بانی برو بیرون سین تا بیام یه دقیقه لباسم بشورم خاننده تو بیا لباسم رو ماش لباس شویی تا ما اینو نبشورم یه فرصت با خودم ایدی دایم تا بیشتر هم دیگه نبشناس به خاطر که خیلی اصرار کرد لینا مامان عشقم مامان این چه بوان دوست داری با عمو ایدی بریم امروز بگردیم تو پارک؟ آره میریم ماما میریم گردیم دوست داری بریم بگردیم؟ منم میبریم با عمو ایدی ایدی بار آره بریم دوست داری بریم؟ آنجونم میبریم ماما اینم نمیو میفتم آفرین بابا میجوره اینو برم نگیر منو برم میگیره نه من نمیام برم میگیرم نه ماما تایی بزن لباسا رو بشونم برو دختر خوب برو چیکار میخوای کنی مامان جان؟ باید چیکار کنی؟ ای بابا خراب رو بازا بابا جون بیا تو بانو نصداش بانو لنا ماما آقا جونه یه بوس کن به جامن آقا جونه یه بوس کن به جامن بیشتر والا پیشی میشه نه پیشی میشه بابا جونه بوس بون تا بعد رو رفتم اول بوس بده لاینداشو گوش کن لاینداشو گوش کن ای دی رفتم پنچری ماشینش خراب بود رفت درست کنه پنچری گرفتم رفتم آفراد نه خواهی نه عشقم بیا ببینم کیه؟ خوبی سلامتی؟ بفرد بابا بابا جان آقای دیبی کی؟ آقای دی الیمی؟ ها اون میرم فتش کن
بفرم. سلام. خب آقای سلامتی عزیزی ما جواب نه شاید بودم دستون ماشین تا دارم بیان دنده دست دارم که نه ایدون دستم که امروز با هم قرار داریم داشتم کاری بکنم من یه مقداری کارسیم پیش اومده. خب. البته خواهم برم تو بیمارستان. بله. باشه من پنچه رو باید برم پنچه بگیرم. خب خب جمالی. خب باشه برم هیچ که کمکم نیست. هیچ کم نگیره که. خب میام کمکه حالا کیاییه امیر حسین نه، کیاییه؟ احترام. نه چه اذیتی بود. نه، نه دست در نه. نه آقای اشکال نداره پیدمون خبر نکوش خب باشه برم سلام آقا شما برید بشینید. بخدا راست بگم. ما الان پردهیم یا کمکم. یا سارماشی یا نه خان خبر بیمارستان یا همیره نه نه ماشین بالاه. یا یاده جناب خانم سلام وایستا آقا بابا آما ایدین هم دیدیش؟ هم پسره مگه بهش نمیگه آما ایدی تو گفتی آما ایدین رو دوست داری؟ یه بگیرش بخش یه همین تو بگیر اما چارل درارم جک بزنی ماشین پنچره بابا پنچره اندازه بودی با دست در امیر حسین اومده دایینه بگیرش آقا شما برین امال تا ما 10 دقیقه دیگه شهر ماشین وردا بودم هوش بعدم لیلانه با خود بود آخر دست در نه امو دیدار سنجا ما بسته نیبو سلام امو میخوام ماشینتون رو ببرم خونه آقا جونه یه بوس میدی من؟ ماه کیلو چنده؟ بریم بستنی؟ دست نکن بده کار بد نکن زشته اول بریم ماشین بزنیم کجا؟ اونجا که ماشین مامانت زده اینجا خالیه ببین کنم آقا جون مامانت کجا؟ صداش کن بیا برو مامانت داخل صدا کن برو آقای ایدی صفر اومید؟ بله خسته نبود آره خوبی بفرمید بریم دست بیا، بیا. من بفرمید خوبی سلامتی؟ آره خیلی خوش اومد بفرمید خیلی
خوش اومدین آقا ایدی. قربانت عزیز. سلامت. دستون در نکنه رنگ کمک بابا. نه خواهش. خب زنگتون زن بیاین. خب والله خواستم اولش که امروز نخواستم خون باتون بیام سرا. اول لنان بریم بیرون، یکم با هم دیگه بتابیم. اخلاق لنا بیا دسته. آخه لنا یه بچه 2 سال نیمه، بهونه زیادی گیره، یه سنیه که سوال زیاده پرسه، بهونه گیره و شاید خیلی سر مغز آدم بود. خب و هر کسی شاید تحملی ناشته بود و ما از شما میخوام الان با لنا خانم بریم بیرون بگردیم. اپراتور من باتون اگر دیدین تواناییش دارین که لنا رو ضبط کنیم، تازه بعد با هم صحبت کنیم که ببینیم من بنده خوشمون یا نه، چون یه عمر زنده ایه. ما هم خب جوان 20 ساله نیستم، یه عمری برم گذاشت، الان 27 سالمه، نزدیک با آستانه 30 سالگی هم. قبولی کنه بیام میگیم نه لینا مامان دوست داری با عمویدی بری پارک؟ آره؟ سرده بده به من. دوست داری با عمویدی بری پارک؟ آره؟ دست میخوایم اینجامش گوه تو با آره هر جا با خودش دوست داشته بری. البته اجبارتون نکنم آقا ایدی، اگر دوست داشتین ترین باش بره، اگر هم دوست داشتین همین الان ترین بگیم و ما رو به خیر شما سلامت، چون واقعا مسئله دورم خیلی مهمه باش. و دوست ندارم شما اذیت کنید. فقط میخوام بهونه گیریه چه بفهمین چطوریه، شاید کلیک کنه سر یه چی بگو مویه نخوام. دوست دارم بدونین چطوری باید باش برخورد کنین، چون وقتی شما وارد زندگی مویه بودین یه بچه یا بود دوباره شما. بله. حالا ده خودتونین. حالا باش. ما در خدمتتون. یه چای چی بیارم بخورین یا نه نه برین؟ قربونت باید. حالا برین اگر دیم خوشتون بذارین بمونم بایید. ما در خدمتتون. قربانت باش. اختیار دارین. نبینیم. فرمایین آقای. دست در نکنه من ما زمان یا انسان. زمان سر نیست. او چشم. اگه امکانشه الان امروزه خود تا بریم بیرون، بله. چون جناب دور نیست، ولی خب دوست داریم امروز با خود حالا تا لنا بیشتر آشنایی پیدا کنه، بعد یه روز دیگه برم بیرون، ولی خب دوست دارم امروز خودتون میگه بیرون بله. دیگه امکانش داریم. امکانش که از بیشتر خواستم با لنا آشنا بودیم. هم بیای تو با مالا اشکال ناره، ما خب بیام یه گوشه شینام شما برن با لنا این بزنید دست یه غذای چی هم مولمو درست کنم خوریم. میگم سریعتر برسیم تا برم؟ بریم بیرون یه چیزی بودی بریم. دوست داری یه کسمتیک همونه کنم؟ وقت میبره؟ نه وقت میبره. حالا وسیله چی رو آماده کنم برای من باید شما حالا یه سال داشتم مامانتون خبر داره از کسی؟ از چه؟ بیامی رو؟ از اینکه اومد با ما صحبت کردیم بشکن برم.
هیچ حرفی حدیثی نه همه شما فعلا جورا بود که شاورد کار یعنی مخالفتی چیزی داشتن نه؟ نه ایدونن ما یه دواری دارم؟ دوار ما نبود والا شما کامیاب زندگی شما خیلی ترس دارم یه وقتی یکی یه حرفی یه حدیثی بزنه. نه مشکلی نیست حالا خون باشون صحبت میکنم بگیر خب ولی سلیقه درست کنه چشم. فلفلی داشت مامان. مامان جان یکم چایی و قند دی ما آقایدی را بیرون رو بیا یکم چی؟ آقایدی من بود تا برم رستوران گم تایم نوریم که برم رستوران و بخیمی برکنم یه سیزمینی چی میخواه دوست میخوریم این کن قند چوی کن امو رو بر خواهم یه چی بابا بزنم آب بخوری؟ آب بخور قربونه دارم نه برو به مامان جون بگو مامان جون فندک یه دقیقه بده زیر گاز مامانم روشن کنه فندکی یاری دردت؟ تیله تنی نمو تیله نظرت پارچه بستن؟ بیا اینه خراب نوبم دوستون نمیخوریم
زندگی من میدونستی من خیلی تو رو دوست دارم؟ مامان عمو ایدی رفته غذا ببره برای مامانش. تو اون موقع با من نیومده بودی. بگو خب تو اینجا پیش مامان جون بودی، من رفته بودم پیش مامان آقا ایدی، رو زمینشون داشتیم گندم و جو میچیدیم. بگو خب. بعد گندم و جو میچیدیم و الان مامانش زنگ زده گفته غذا نداریم، رفته براشون غذا ببره. منم میخوام اینجا غذا درست کنم تا بیاد. باشه؟ ما روغن خورونه. بنده خدا ماما فنونی میخواست گویرم رستوران ده بعد دار زنگ زد دارم رسیدیش یه اینی اونه بیه جونوری اون رو ریختن بعد رسیده مجبور رو بیان حالا بره بعد گم اشکال ناره شما برم یه غذا سر دست برستان یه سری برم رستوران هیچی املت درست کنم این چشم کنم کوکو بازی میکنی؟ بازی میکنی؟ داره بازی میکنه این بازی نه تقدر نکنی دیگه اینو این چیه؟ نه برو صورت برو زیر آب صورت بشه گوشی زمانه مامان برو در باز کن اینا ماما اینا برو در باز کن ببین کیه ماما پاشو چیه باز کن ماما من کیه جونم سلام اومین آقای دی سلامتی؟ منی کارا رو خوب نکه چی کنیم؟ غذا گم درست کنم گوهمی چی درست نه نکن؟ خدا گم شما رنگ یا ماما دست دارم بلش بلش الان خواستیم بره به دست بگو شما بکنم داخل تامو وسیله تو برمیدی شینا سایت نه؟ هر جا باشه بفرمایید تامو یه دقیقه درست بعد گوهمی چی درست نکن؟ نه درست کن گم شما ده مامانتون دست زن نکن افتین زمان گرفتار نباید چیز خاصی هم درست نکنیم
چه کردی؟ چه بیبی؟ یه غذایش آورده بی؟ نه همین مسیری نشید یه بوری چیزه او سری هم خب برده بینش که مومه نه اون سری یکی پخششو کرده مسیری شوکی نیاشو بله معتاد چیزی رو بیاد که اعتماد ورده لینا خانم سلام همون بیا بلند کردی نه؟ همون یه دقیقه بلند شو بیا نه برو پیش هنوز برو. میخوای بری پیش هنوز؟ برو پیش هنوز برو. یه تا چیز بهت بدم بیا نه دستش. گل دادی بیای پیشم ها برو پیشش برو نه. آره مامان گل دادی بریم شمایدی که آفتاب نشه مامان پوسته از بیا تا چیزی بهت بدم چی برای بخورم خریدی اما تو این دسته آی با نه بازش بشته. کنی. نه خانوم بشته. با خودت بازش کنی. چجوری زنی؟ نه باش باش. چی میخواستی؟ یه بوس توش بود مامان یه بوس خوشگل توش بود دیدی؟ حالا تو بیا بازی تو کدوم دسته؟ یا تو این دسته یا تو این دسته فکر کنم تو این دسته نبود؟ خدا بود اه؟ خب نه آتیش گرفتی مامان؟ نه کن. بیا عزیزم نه سوزی مامانی. بیم بله عزیزم. نسوزی خانم. تیش گرفت تیش گرفته دستگیریه شستی لینا بیا ماما اینو بگیر بدون من. راستی دیروز من تربیه بدنی اومد بیام باشگاه بعد من گفتم نری انگاه همه بنرال کاره کرده تو؟ والا منو مو امسال سال اولی بی که اومیم داخل شهر کلاس دیم بعد این خانم خالدینه تازه ریاست تربیت بدنی اونم دسته بعد اوستا حالا منو پدر کشتگی باها داشته چون همه بنرال پاره کرده نه تنها بنر منه بیرون نمیره شهر دوباره سیم یکی امروز نه بیا. اول خواستم برم پارک درستشون کنم بعد نگاه خیلی بادی ها همین رو درستشون کنم خواستم پاپا بگیرم آب گفتم آب
بله. نه. آقای دی. نظرم اولین غذا مشترکمون فول بود. مامان جان بذار با هم بریم پارک میکنیم باشه عزیزم؟ باشه قربونت برم؟ داغ بود دیگه برش ندار. چی عزیزم؟ مامان کسی فکر نکن قربون چی شد دارم مامان اذیت میشه. اذیت نکن مامان جونو عزیزم. فرمایید. چیه؟ گوجه خیار میخوایم ببریم با هم. آقای دی آقای دی چه داری همین؟ خیلی خسته بودی دست آدم نه؟ برو تا بودم لطف کنید مرسی. چی؟ ممنون. چی پلاستیک نشن؟ ندادم بدم. کارتتون فراموش نگوستید. جای دیری نیره. آقای دی قسمت تمیزه ها. یه جا بود که باد نگیره.
جا خوبیه بسن لینا مامان بیا یکی از اینا رو با من بیار خود رو بیا بیا به نره بردار بیا شیرین غزاله نه؟ نه سب سفره پهن کنی؟ آره؟ جانم اول از همه مامان باید آره بعد من میشینم اینجا تو با عمو عیدی میری کار باشه؟ خوشحالی؟ خوشحالی؟ میخوایم غذا بخوریم نه دست ماما در بردار. نکنه خیلی افته مردم اختیار داغ مامان بگو بستن خورده غذا درست کردم و اجازه ندارم شما هم برین یکیش بیت مامانت زنگیه خب یکی دیگهش که با جو خونه ما آشنا و بوی با شیطنت لینا آشنا و بوی خواستم یه چند ساعت وقت بگذارونیم اونمونه که ببینیم چه بشه دلیل اصلی هم یه بیاد که نداشتم غذا بیرون بشینه مطمئناً آدم که یا یه جا به پارک بخواه بشینه باید از بیرون غذا تهیه کنه چون یکم آدم راحت تره ولی بیشتر خواستم با جو خونه با آدم اون آشنا و بود دست در نکنه اختیار داریم سلامت قاچه بخور قربونت برم دوست داری مامان؟ لنای غذا رو خیلی دوست داره امیدوارم شما هم دوست داشته باشید. دست در دست باختت خوبه به نظرم شما هنوز نخوردید قیافشون که خوشگله باش ساعت خوشمزه بگیم آن دست باخت تالیه مامان جان دست در نکنه خیلی کم خوشمزه طاقت بود نوشتون از وقت شده تا کنده نخواهیم آه نه ترسون جان ناشون بیا عزیزم بیا لینا امو سیرو بوی بعد بیاد لینا لینا اتفاق کن اتفاق بریم بیا سما بریم بیا تکلیفه بریم کجا باید کجا؟ این که ساعت اینجا نیست گفتم ها؟ صاحبش قفلش کرده بیا تو هم میذارم داخلش بازو کن برو اون رو برو بشون برو رو برو بشون بلند شو نه ماشاءالله اپراتور دست بزنه برات تکونش بده تا خدا لینا رو
ها چرخ و فلکه ولی خب قفل شده. ساحل قفل کرده گفت لنا نیاد شیطونی کنه اذیت کنه. هر موقع بچه خوری بودی میرم تو آب نه مامانش همون موقع که اومدیم گفت لنا رو اصلا سمت آب بازه و اینا نبر سرما میخوره فهمیدی؟ راست میگه بریم سرسره؟ آره بریم اینجا سرسره بازه؟ آره؟ ریدی میکنی؟ برای چی؟ برای چی؟ برای چی ریدی میکنی؟ مامان خوش گذشته؟ اینجا که بازی کردی؟ از عمو تشکر کردی؟ عمو عیدی بیا بغلش تا بریم اینجا تا بریم سرسره باش تا کوچیک بشه بیا یک دو سه بودم خودم درستش میکنم این قربونت ماما جانم دستی بده دستتو بده به من چه؟ اینجا نمیشه اونجا ما باید بدی دستی یا دستی دستی نردیس خب بریم سرسره منم میام ماما جان مامانی اما یعنی با همونه کسی نمیتونه من تو رو بزنه اونقدر میگفتی اذیت میکنه لنا حالا ماما برم تو آب احساس منم بخوام نزدیکی با شما کنه ولی اگه با کسی که جور نبود جانم ماما برم تو آب آب بزرگه آره. آب خیلی بزرگه بریم برم تو این آب هستی لنا برو سرسره بازی کن بعدش هر جا خواستی بیارم تو برو با من شما بازی Aynı kutu yavaş yavaş. لنا بیا لنا بیا لنا لنا بیا لنا قبول نکنی خودتون بریم چه بکویده مامان اما اینی بله برای مامان ها سلبیت بده کجا؟ اون پار؟ باش اما بذاری زمین دستشو بگیری وای جانم دست منم بگیر
عزیزم نگاش کردی بیا خب نه ماما بری توش غرق میشه خفه میشیم میریم آره بیا جونم خواستم یه چی بگم و ترسام و چیزی ریش بگیریش و فکر کنیم مثلا منظوری دارم ولی یه حقیقت اینو باید بگم خود خریدنیم و خونه من ساریده لیسته و وکیل برداشت و در و به نظرم به هیچ وقت صاحب و خونه نبود این ماشینی هم که بینی زیر پامه مال خم نیست مال جمعه 100% اگه ازدواج کنم حتما زیر پا میکشش و خب من خب کاری چیزی نارم که بگم یه کاری دارم یا مثلا خرج بابامی نیده نه کاری دارم نه شغلی دارم همین خمم یه وقت خدایی نکرده البته قصدم توهین به شما نیست که یه وقت فکر کنیم به ناراحت رو خواستم این شرایط هم بهتون بگم ما خب خود شرایط کاملی داریم خاطر شرایط ما رو خود نوانجرا ما هم بیام داری سخت پوشی تلاش کنی سی زندگی دینو به همین خاطر علاقه منده بیام پانام جلو بیا ماما بیا عزیزم بیا قربونت برم میخوای بازی کنی؟ من حواسم هست بیاد برو بازی کن بله فهمید ما خمسی مادیات که جلو نو ماما دارم نو شما تکتون چه پیگیری یا پیگی کنی ولی خدا خود وقتی تلاشه زحمت هر صداقت و رفتارتون رو دیام بخور به این خاطر اومه جلو و پا پیش نامه یا نه چنین کاری انجام نیام نه بابا اختیار داری موگم که بدونین که ما یه آدمی هم زیر سر هیچی هم این نیست